اینجا کعبه توی شهر مکه است. مقدس‌ترین مکان برای مسلمانان. جایی که خون ریختن توش حرومه. اما میخوایم داستان روزی رو بگیم که این شهر غرق خون شد. وقتی که ماموران انتظامی عربستان با گروهی از زائران ایرانی درگیر شدن. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. جمعه 9 مرداد سال 1366 پلیس عربستان ناگهان به تجمعی از حجاج مکه حمله میکنه که خیلی هاشون ایرانی بودن. حمله اونقدر شدید و ناگهانیه که کشته های زیادی به جا میمونه. خیابونای مکه پر میشه از جنازه زن و مرد و پیر و جوان. چرا این اتفاق افتاد؟ ماجرا چی بود؟ باید برگردیم به عقب و داستان رو از ورود آیت الله خمینی به ایران شروع کنیم. وقتی خمینی تو ایران به قدرت میرسه، شعار مرگ بر آمریکا میشه یکی از شعارهای اصلی جمهوری اسلامی. با اشغال سفارت آمریکا تو تهران این شعار شدیدتر میشه و تو جنگ با عراق هم ادامه پیدا میکنه. آقای خمینی برای مراسم حج هم دستوری صادر میکنه تا این شعار توی مکه هم گفته بشه. اسم این کار رو مراسم براءت از مشرکین میذاره و اعلام میشه که این موضوع باید جزوی از مراسم حج باشه. این اتفاق تو سالهای اول دهه 60 میفته. مراسمی که به دستور آیت الله خمینی و به صورت راهپیمایی انجام میشه و شبیه راهپیمایی‌های معمول حکومتی توی ایرانه. مردم تو خیابون‌های عربستان راه میافتن و به بعضی از کشورها شعار مرگ بر میدن. ولی خب دادن این شعارها تو کشورهای دیگه غیر قانونیه. هیچ کشوری نمیتونه همینطوری تو خیابون به یک کشور دیگه شعار مرگ بفرسته. عربستان هم نظر مثبتی به این مراسم نداشت و مقام‌های سعودی میگفتن اصلا مراسمی با عنوان براءت از مشرکین تو مراسم حج نیست و این کار نباید به صورت راهپیمایی و تجمع انجام بشه. ولی با همه این حرفا عربستان تو اوایل برگزاری این مراسم این کار رو تهدیدی برای خودش نمیدونست و فقط جسته گریخته اخطاری صادر میکرد تا اینکه تو سال 60 توی این مراسم شعارهای تند سیاسی داده شد و باعث درگیری شعار دهنده ها با نیروهای امنیتی عربستان شد که یه نفرم در این بین کشته شد. دولت عربستان که با کشورهای آمریکا، اسرائیل و انگلیس روابط حسنه داشت، مدام از دولت ایران میخواست که این مراسم رو متوقف یا حداقل محدود کنن. بعد از این اتفاقها آیت الله خمینی از حجاج ایرانی خواست که موقع زیارت نظم، احترام و آرامش رو حفظ کنن. مطالب چاپ شده سیاسی توزیع نکنن و دولت‌های مسلمون رو نقد نکنن. این روال حدوداً 5 سالی ادامه داشت که البته بدون تنش و واکنش هم نبود. اما مرداد ماه سال 1366 مسئولان ایرانی اعلام کردند که راهپیمایی یا تظاهرات صرفاً ایرانی کافی نیست و از مقام‌های عربستان خواستند که بعد از تموم شدن تظاهرات به زائران ایرانی اجازه داده بشه که وارد مسجدالحرام بشن. مقامات عربستان هم که از گسترش سالانه این مراسم ناراحت بودن، فقط اجازه دادن که تظاهرات نیم کیلومتر قبل از مسجدالحرام تموم بشه و نیروهای امنیتی عربستان هم تو محل مورد نظر در حال آماده باش بودن. روز 9 مرداد این سال یعنی سال 66 بعد از نماز ظهر تظاهرات شروع شد و مراسم براءت از مشرکین با شعارهای همیشگی انجام گرفت. ولی با حمله نیروهای امنیتی سعودی کار به درگیری کشید. درگیری فوق‌العاده شدیدی که باعث شد 402 نفر با شلیک مستقیم گلوله یا در اثر ازدحام جمعیت کشته بشن. از این تعداد 275 نفرشون ایرانی و نیمی از اونها هم زن بودن. ظاهراً معلولین و زنها در جلوی صف تظاهرات بودن و اول مورد حمله قرار گرفتن و نتونستن فرار کنن. بر اساس روایتی که ایران منتشر کرد، حمله به مراسم براءت از مشرکین بعد از پایان این مراسم بوده. گفتن ساعت 18:10 که سخنرانی در حال تموم شدن بود، زائران به آرامی برای مراجعه به محل استقرار خود به سمت سراحی شعب ابی طالب در حال حرکت بودند.
18:40 پایان مراسم اعلام و بی مقدمه حمله نیروهای پلیس به تجمع کنندگان شروع شد. پلیس سعودی با توم به دست حجاج رو مورد حمله قرار داد. از ساختمان‌های اطراف هم سنگ و آجر به سمت حجاج پرتاب می‌شد. کمی بعد پلیس سعودی با گازهای سمی و خفه کننده و شلیک رگبار زائران رو مورد هدف قرار داد. ولی دولت عربستان اعلام کرد که اخلال در مراسم حج و هجوم با سنگ و چوب و چاقو به سمت مسجدالحرام دلیل درگیری بوده و حجاج به خاطر زیر دست و پا موندن کشته شدند. در ایران عزای عمومی اعلام شد و تو شهرهای مختلف در اعتراض به این کشتار راهپیمایی انجام گرفت. در اون زمان مهدی کروبی که سرپرستی حجاج ایرانی رو داشت از عربستان اخراج شد و حکومت عربستان سفارتخونش رو توی تهران تعطیل کرد. خمینی هم شدیداً عکس‌العمل نشون داد و حکومت عربستان رو برای تصدی امور کعبه و حج بی‌لیاقت دونست و اعلام کرد اگر ما از مسئله قدس بگذریم، اگر ما از صدام بگذریم، اگر ما از همه کسانی که به ما بدی کردن بگذریم، نمیتونیم از مسئله حجاز بگذریم. مسئله حجاز یک باب دیگه ایه. گفته شده که 1 سال قبل از این درگیری در بین وسایل یکی از کاروانهای حج ایرانی مواد منفجره پیدا شده بود و عده زیادی معتقدند که همین مسئله زمینه‌ای برای درگیری سال 66 به حساب میاد. هاشمی رفسنجانی تو خاطرات سال 65 خود که با عنوان اوج دفاع منتشر شده به این ماجرا هم اشاره کرده و نوشته آقای بشارتی اطلاع داد که عربستان اعلام کرده چند نفر از حجاج ایرانی در ساک‌های خود TNT داشتند. درباره کاروانی که در جده گیر افتاده و جمعی از حجاج که در ساک آنها مواد منفجره کشف و بازداشت شدند پیگیری کردم. معلوم شد که حجاج بی اطلاع بودند. فقط رئیس کاروان می‌دانسته. به وزارت خارجه و اطلاعات گفتم که برای ملاقات با رئیس کاروان در حج تلاش کنند. روابط ایران و عربستان تیره شد و تا زمانی که آیت الله خمینی زنده بود اجازه بازسازی این رابطه داده نشد. عربستان در سالهای بعد حجاج ایرانی رو نپذیرفت و دیگه مراسم حج برای ایرانی‌ها برگزار نمی‌شد. تا اینکه تو سال 1370 با میانجیگری عمان بالاخره قضیه حل شد و حکومت عربستان با یک سری شرط و شروط اجازه داد ایرانی‌ها به حج برن و اصلی ترین شرطشون هم این بود که از این به بعد هر گونه راهپیمایی ممنوعه. سال 1371 مراسم براءت از مشرکین در مقابل بعثه خامنه‌ای، سال بعد در اطراف بعثه خامنه‌ای و از سال 72 و بعد از توافقاتی که با دولت سعودی انجام شده مراسم براءت از مشرکین در عرفات و در چادرهای محل اسکان زائران ایرانی برگزار میشه، یعنی بدون راهپیمایی. جمهوری اسلامی میخواست مراسم براءت از مشرکین همه‌گیر بشه و اجراش تو زمان حج باعث بشه تا بقیه مسلمونا هم متحد بشن و بر آمریکا و اسرائیل و هر کشوری که جمهوری اسلامی صلاح میدونه مرگ بفرستن. اونقدر هم روی این تنش با عربستان اضافه کرد تا 402 نفر توی این راه کشته شدن و مراسم هم از بین رفت. امروز این مراسم تبدیل شده به یه رسم کوچیک با تعدادی کم، اونم فقط بین چادرای ایرانی. یه تظاهرات حکومتی کوچیک در یک جمع محدود. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.